خرده بودی چه بودی؟ یه دو بدی رفت آمری بارون آورد ما بسن سر کاری هم خنشو من آورد شو سی تو من اصلا میخوام بگم نداشون صندلی کن یه استکان چای بام خرم چوری بده من سیچه نه بده من سیچه بای اکه میره آرگیسون یوری سیاه چرا منم اکه میدنی بخیابون اکه تو نتی به آقا حسن بیا بریم کورو بیا بریم تو باید دست شیره نه من اصلا در هر چی پیچی کنم نه سویتی رو نه قضاوتی رو ببرسر اصلا هر چی پیچی کنم تو باید اکرمی برسر میخوام روزی این تو دیگر نو امیره هر چی تو بگویی این ساختمان نو امیره به تشریف میخوام روزی تو همه کند آوردین شو میخوام روزی هر جا آوردیم شو اینجا خمونه ما چه چیزا باید به تشریف ما کنن چیزا صاف شد به تشریف سه کوبریزمون متصل میت بارون ها توی ما چه چیزا صاف شد آقا حسن به تشریف تو ببین منطقی این تو دیگه نو امینه ای چه فکری کنی دیگه چه خطه که تای بخیر آدم میگو نه هر چی تو بگو که تای بزنی هر چی تو باید بره سری باید بره به تشریف خود اجرم به تشریف ما نیدم تو چی روزی چه فکری چیه چه فکری چیه ما چه چیزی مثلا دفتر چیه من هونه خمن دست پای خم امینه بندی ای بوی من ای تو خطر اشتباه چون تو بازت چردم اگر تو سرباد آوردم بیرو پلیس به چردم تا سرا مصطفی فهمی که دنیا دست چیه سر کن ببین مرتجی ایرو به تشریف اون سرا میخوام این روزی باز به اسم مازه بری برن سرا کدوم باشه میزنی من خواهد ماشین ریزدنی سیتره ها که بیرونیش تا بدنی تا اگر عاشق تو بگم برو سرا میخوام این روزی تو باید چه ریش تا بدنی چه رای که اگر باید هر دست به تشریف این سرا میخوام این روزی ساختمونت مال ما امیره همین سرعت به آقا حسن که دونستن تو زان نداری ایرو به تشریف تو ببین منطقی ایرو ما فقط اومدم چه چردم تمام سایکو من خوبی باید بیچردم به یه تو در رفتاری چرد یا خوبی باید اکرم بی بلی تلوی باید بمتدارونه خوز رنجی به تشریف خوب خدای دوری سریع به تشریف آقا حسن به تشریف زلیخا خوب خدای دوری به تشریف میخوام بیروسی هر چی پیچی شکنم میخوام بیروسی میخوام تو چه کار اینه داری تو چه کار داری شدم شو کنم دم شو نکنم چه کار داری بشو کن این بندر خمه بشو کن کار داشته بود بندر مون کار داشته بود بندر مون تو نه دوست نی تو چه کاری واسه منی یعنی زلیخا ایبون تسارا دنیا نه میبار واسه من دوست آقا تو چه کاری واسه من دوست اصلا شاز داره چه کشمه بزنیم یه شهر داره شاز من خبر ندارم لا اله الا الله سه مسخره بازی ما گرفتار رو بی سه بلای گرفتار ما بی ما چی گرفتار رو بی زلیخا اگر که ما یه بلای سبت نموردم به تشریف نبینم به تشریف الان اون زنده خود اما دیدی بله زندگی مال منه چه بدبخت من ما باید برم دنبال یه وکیلی تا نفهمم یه امیری بیرون اونم که مثلا سر باید یه کاری بکنم هیچ کاری نیتری کنی کار چی تری کنی همیشه خود اکرم فقط اون نکنم مستعرم اول لیلا اونو بگی خانواده بعد خانواده بعد مردمونیه به خانواده و خود بطر بخواد لیلا و خود بطر برای من نزاکر و لیلای سازه بعد که خودتون نخوبی خب باید نزاکت خوبیه
نزاکت من با نزاکت کردم رفیق بیدیم رفیق چی بیدی؟ قبلش کن دابی چی مانه نیست کوی بید کوی بید بخیر بگی؟ نه نه شو پایرم دردی که نزدیک دردی و من چی باید اصلا خودو بیه گرفتار کی با بیدی با؟ که برای اینجا بره سهرا بره آواره خیابونه بود خوب خدای رو نه خدای خوب به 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 یه زمانی تا آواره خیابون بیدی من یه آواره خیابون بود الان به حساب خونه و به حساب زمینه و بیدی نه. اصلا دیگه دیواتی بیدی یک کنار گسنه بیدی مینا هم نکن برای خودم نظرم مرقی تو واسه باید حتما هی باید هی برد هی برای باید اکرم برم خیابون هی برای آرد بسون استیش و هی این کنه صبح داره خواه موقع هم نارون اول مکیده شد تو بید میشه بشه بزن نمیدونم من قدش رفتم یه با چیزی زوسم نمیدونم الان زیده خواهر سر برم موردش ما رفتم یه چیزی زوسمه حالا یه روز ایرش بزنم برم زوم بیارم شیرم شاید از رخا امیر یک کنه سر این خیلی بدن ما سوختم من از زده من متوجه چه هستم فقط چیزی رخا اصلا هیچی ندارم هیچ سردیه دونه بخره بارون خدای شد حسن و اکرم من همین بارون بومده است یا دست های مو امیره بنده Saya cek ini. Saya bisa berani berekuah. Bisa saya berani berekuah. Meninggal kiri bausi. Saya bisa berani acak acak tahu mana? بلا سرای زن وقت خد acak مکنون بستارا start. هذا ibini. خد acak مکنون بستارا. Checking.
میخمه زندگی میخمه دبات تقنش کنم اغاقان رو اکرم با بکشید اگه چی باستانی دیگه هستن رو اکرم يقول لي شيء خيرتني خبرك كون ده باسي ما بقول باسي ما بقول یعنی واسطه پاکت رسیدم خب يعني تيمو صوبان يمكن بعد أكرمان خير هو أجا أصلي بتشتي ويا بتشتي هذا خبرك يخام يلوس أصلا يخام يلوس يخام يلوس ليه گفتم زلیخا تا آخرش که تا چه خیلی بازم هرچی هم که تا چه بزنم خب آدم نیبود يخام يلوسي صوبان ما كن يخام يلوسي کسی که هر اجنس باید نسبتی دار کرده آرد و اساسشون یاری بریم بالاتیش همه نزد کنم اگه بعد وقت 20 ساله تا بسه داره کسی نداره سیکو آقا جان سنش خیلی در سر دوری سنش خیلی دوری تباعت خط اجنم سریع برای نسر میخوام این روسی تو باید سیکو این ساختمونه مال ما امیره همین سرعت بگون دونستم حوصلت ندارم حوصلت ندارم و ندارم نه مثلا نداشتم خب هذا بدير شيء متصل دير شيء متصل باشا سيتي زلیخا بازی خیلی چیزی ندارم باشا سيتي ولا فوق ما تاخذ بعد نظام كنا ليش ولا نار الو سلام خانم بچی خوبه خوشی؟ ممنون خانم وکیل من قرار بودی بیا اینجا یه سری بزنیم بریم جریان ماستار میشه و چی نیومدی؟ بله من منتظر شما متاسفانه ماشین ندارم بیام آدرسم بلد نیستم میشه شما بیاید دنبال من باید به اون زدن دفتر؟ بله خب باشه یه 10 دقیقه دیگه من خدا چیه؟ بیسی چی بیچه زن دیوش؟ آقا اصلا چی بیچه زن دیوش؟ چی بی؟ خب باید بگو چی بگو؟ بگو چی بگو؟ بگو چی بگو؟ چی بگو؟ بگو میخوام اول سلام میخوام این روسی اصلا این سکون ببین سفه چیزی این خونه مال ما به امین و به لاسه ایدو باید بتشتیم میخوام این روسی خیلی گناه زحمت کشیده من اونو این تو دیگری من اونو سه چرم تو هر مال ما به امیره بتشتیم
فقط سسنا بی سسنا به زلیخا تکلیف سرام ایزنی تکلیف سرام زلیخا چیزی شده چشم کنسنان ایزنی به تکلیف سرام نیگو وقتی که پیلیس اومد برده روزی گوشه حالا چه بنج برنده دست داره اما بیام توکل به خدا ما برم خدا این همه حسن ما بیام چی کنم تنانی صبر کن اگه من رفتم بالاخره یه سسنا بیجاری تو تهنیاری بینی میگه اختار خود فقط برای بریم خیابون اساس بیاری و که شلوار کنی بریم خیابون کسی که سلام میاره بعد به تکلیفه میخوام اینو برسی برای باید اکشنی برای هر دفعه بریم تساعد ده مثلا میخوام سلام کن از جوزیه نیواسینی فقط مثلا از اونجا هزار ساکنی فقط حدث لحظه بود من این ساختمون من کاری ندارم اینا زندگی منه روزگار منه همه کار منه و امیر تو و خم و بیل واسینه آنا و برف بارون بره یه هر داخل فرین بره میخوام از ایوز تمام صابون نکنم من از تیشت شلواری حافظه نیازی حافظه باید منم تی خبره کنم مصابون بکنم تو تی خبره کنم چرا بینا تو خدای کنه چه نشخه داری بله باشد وقتی که امیر من خوش خبره کنم میخوام برم کار دارم من خیابون خب کار داری خب میتونم خود برم رفت پیاده برم میخوام مثلا ماشین روشین ماشین که من میخوام بودی بلش کن برام میشه نمی چیزی ماشین رو بسی در اختیار اکرم میخوام بودی اعتقاد ندارم. میخوام بودیش روشین نه میخوام بودیش اصلا منی رو ماشین بودی منی رو ماشین بودی منی رو ماشین چی بودی منی رو ماشین بودی منی رو ماشین بودی اصلا منی رو ماشین بودی ماشین میره نیلو بودی ماشین میره نیلو بودی بسی در اختیار اکرم میخوام بلش کن میخوام من به شیافتم نیلو اصلا بودیش میخوام بودیش بيت هم بيت ثلاثة تسكنوا نیتن اصلا نیتن نیتن بکن میخوام اصلا میخوام ای برام تو میخوام ماشین ببری میخوام ماشین ببری میخوام ماشین کرد ببری میخوام برا تو زلمه میخوام برا تو بدو بدو نگوشتی یا چه کار دیگه واسه آتشی اگر که خود آچره میکنم سرا آچره میکنم سرا میخوام ماشین ببری صدا چه بحاله میخوام ماشین ببری خور چه خبرت کنم میخوام بریش امیر کنم دایی بیا من با ماشین که ببری خیلی پدر من از صوت حالا خدا کنه خانم چی جوره بود هوا هم بارونی بانون خانم چی جوره نه دفتره اسم میکنم
زنگ خونه باشی رو کنه. الو خانم وکیل سلام خوبی؟ سلام خوبه مرسی کجایی؟ من رفتم دفتر دارم کجایی شما؟ من تو کوتم جلو دادگستریم منظره کوچه ازلاتاری؟ بله رو کنم سر دادش باش. شما منو بدید باشه دیدمت خانم دیدمت باشه خدا خدا سلام آقای محمدی خوب هستی؟ سلامتی؟ مرسی محمد هوا هم بارانجیه خانم بله. وکیل ببخشید مرسی بعد موقع بزنم شدم خواهش میکنم خانم وکیل بله حالا دارم باید صحبت کنم خب برگردنش بعد رسید دارین آقای محمدی؟ نه رسید فقط همین حرفی اما سند انتقال دام به اسمش من معذر خب سند الان منش انتقال ده ماندمه. چجوری انتقالش ده؟ یعنی که مطلقا انتقالش ده یا که به نامه نوشتی که مثلا بعد از 2 ماه این سند منتقل بکن حرفی با همون خانواده‌ای بهش گفتم بعد ما یه سند انتقال بدیم ما گفت باشه ما اعتمادش کردیم چون که این همسرمونه زنمونه حالا زنم من رفت چه اومد رفت سند انتقال داده به نام پسرش یک افتضاح بودی سر ما داره برده یک خانواده‌ای که اصلا هیچی نیامون راست باشه حرف بزنیم خب این سند چجوری خانمتون انتقال داد؟ حالا دیگه معلوم نیست سند چجوری انتقال داد یه بچه‌ای داشت او بچه خیلی حریفی هم از لحاظ رازن هم از لحاظ کلاهبرداری هم از لحاظ تزیین از هر چیزش بگوی باش بریا اومده رفته مادرش گول زده سند زده به اسم خوش حالا ما دستم به هیچ جا بند نیست هیچ جا به هر کی هم که منازعه کنیم هم خیلی هزینهش بالای ما هم نمیشه کنیم هیچ چیز دست بالام نیست بعد این اموال شمایی که زیر به نام خوشون چنه دقیقا سیمون بگین که ساختمون زده به نام خودش تو ساختمون بله. چند طبقه هست؟ ساختمون 2 طبقه 2 طبقه خب ما خودم اصلا و دست خودم زیرش به نامش خب ولی حرفی گفتیم که مثلا 2 ماه دیگه دیگه الان سه- خودتون با رضایت کامل زیرش به نامش خوش الان مشکله بله با رضایت خودم زیرش حالا یه کاری بکن که لااقل این سند برگردیم ما خیلی منش مونده حالا بذارم با خانمتون صحبت کنم حالا برو باش صحبت کن ببین اصلا ایتا یه کار سیمو بکنیم بالاخره ما هم هر چی خواستی در خدمتیم ولی الان دستم خالیه اما این زمین این ساختمون اینا مال خودمه یه فکری به حال ما بکن خب ببخشید خب آقا اصلا چی برداشتی آوردیش؟ چی آوردیش؟ هیچی نگو خب آوردیش سیته خب آوردیش چی خانم آوردیش سیته هیچی نگو. چی تو منظور آوردیش؟ بفرم حالا خانم چی تو بفرم منظور آوردیش؟ سلام سلام علیکم بفرم خانم بفرم بفرم بالا بشین دستت گرم خدا گرم کن بفرم خانم ببخشید خواهش میکنم منی بارم زامدا بدیم بیا سکار بچه رسید خانم رسید خب اصلا چی تو موضوع آوردیش؟ نه حالا بیا حرف داریم باید برم خدایا قناعت زن بره زیر مردم رو صحبت نکن خانم بچه بله ما الان حقیقتش سر تو تموم منم که خانم با کی آوردیش سیته؟ هیچی نکن خب باشه خب بفرمایید این ساختمون اینقدر ما زحمت کشیدیم بدبختی کشیدیم تا خودمون ساختمون رسیدیم نه و الان در حال حاضر ما زن اولی
مرد. یه پسر یه دخترش داشتن. پسر دختر بود که این زن اول همون مقصد اولی هم دختر آمید به نام لیلا. لیلا با این خانواده پسر همین خانم با عنوان کلاوطن به هرچی اومد داخل خونه ما همین طرف آفتاباد پیدا شد. تمام زندگی دور ما شد. بعد چه اومد اینو خلاص همینطور یواش یواش پاس کشیده بود به خونه ما تا یه اندازه خلاص ما هم سر کار بود حقیقتش. میگه شرکتی سر کار بود. اومد اینو خلاص چی تو دروی کنی؟ هیچی نه. من می همش دروی. الان صرف تا میومد الان ثابوتی بود. بعد چه اومدیم تا یه زندگی به سیمانات به هم پاشید. خونمون مثلا خواهد بالا بشش. یکی دیگه همون دختر ما که مثلا به نام لیلا یه دوستی داشت به نام ارچم کم آورد. ارچم کم آورد. حالا به هر شب بدن رو اصلی هاش کم آورد. اومدن سربازه اومدن مثلا دیگه ارچم رو باید ما هم فرار داریم ارچم. من هم موقعیت ارچم فرار کردن رو خود رفتم. اومد چه ما اومدیم که به خاطر چه کاتیم چون خونه مانه سند انتقال داریم به نام ایزنمون. اعتمادش داشتیم. این خود زنمونه. حالا من پرونده بخورد چه بعد چیز اومدیم سند زن به نام زن بودیم زن تا 2 ماه دیگه سند انتقال داد ولی حرف ما حرفی زیده که بعد 2 ماه سند انتقال داد به نام حالا زن اومد رفته با بسش همکاری کردینه رفت من دفتر معذر سند انتقال داد به نام بسش حالا صبح تا شما دعوا و سر صدا ما با این ریش سفید با این بس ما هم شخصیت آبرو داریم زشت برندم دارگاه بازگاه بنام اونم به خاطر خانواده خودم و الان در حال حاضر الان سند بارزاد زمان به اسم خانم بله خانم تک ببین خانم وجی اون زمان دخترش من برد رفت و کو یعنی بس خنده پسرم اصلا خوش بیدم هیچ خوش نداشتم حتی اون اصلا که کومن و کومن و تو بچم هم بود مونگا کومن مادر هم خوش متکای این و سند زبان خب شما الان اینو قبول دارید که آقا حسن بهتون اعتماد کرد و این سند رو به اسمتون انتقال داد؟ خب درسته ولی قدر من بزدیم اون زمان خوبت خب باشه انتقال داد و اسم شما درسته؟ بله خب شما چطور انتقالش داریم اسم پسرتون؟ خب اون زمان اون گوش نداشتم در پسر هم و یعنی پسر شما بهتون سوء استفاده کرد درسته؟ خدا مثلا به اصافودی موقعی که اومد به خاطر مادر و عنی مثلا مادری اومد مثلا مادری که نه سلام کنه یه لیلا باش نیست ساختیم یه لیلا کارستونشه که هم به خاطر گردبازی من برم من مردم خانم این حرفی شما دارین اصلا صادق نیست درست نیست خب باید چه بکنیم؟ شما اصلا مدرکی دارین که اینو ثابت کنه چطور ثابت؟ مدرک فیزیکی نشون بده چطور من از سه اون زمان یه شرکتی باشه های من کاری کرده اصلا یوست تو استفاده کرد این خونه ای که هم ساخت با او پیر او شاهد من اولوی ساخته یعنی دیرو این حرفن همه طرف سی خوشون داستان بسازن سی خوشون مثلا داستان جنایی بسازن منتها تو باید با مدرک سی رو کنی یه آقا مثلا اموال شما رو کنه بالا کشید خانم وچی این بخش ما اصلا شواری خانم نیشم قدر خوشون هم نیشناختم اینه پاشو کشیده کلک مدن آقا کلک مدن یه رای آورده با هم بسش اون من یه همکاری کرده که آقا مال اموال بدن بسه میده خب سنه دفعه که اصلا نیشناختم اینا پس اینو دارن دروغی کنن بله اینو دارن دروغ کن دراستی بود بله این ساختمان من زحمت کشیدم عرق رفتم دیگه مثلا از زوری به پاشنم تا الان که پیرم که بیافتم خونه الان من خیلی زنده من از دستم بردم خیلی خوب باشه خب الان شما اگه که مدرک دارین سی ثابت کنین اگه شما مدرکی داشته باشین ما دیدیم خیلی راحت تر مثلا اموال شما رو پس بگیریم ببین مدرک همینه که ساختمون از اول ساخت ساز ای در همسان همه دونه که میخونن ساختمون و چی ساختیش نه مدرکی منظورم اینه که شما دارین که اینه که داورداری بهشان کرد بله چه مدرکی دارین؟ مدرک اینه که مثلا با این زن بشه آقا اعتماد به این زن داشتم خب نام سند زدم به نامش که بعد ما یه استفاده به نام خونم نه درسته الان ببین الان جو برخلاف اون کار کردی اومدم من سند زدم به نام بسش نه که هم به دختر گفتی دلیخانه برو و قوت به سند پسرش و ما اگر بودی میرم
یا ناخوش خب الان ببین یه الان من این سند و اموالتون بدونه ببینیمشون. همه ها برده شد دست امیره خانم وکیل سند امیر هیچ در دست دیدگاه نیست. شما اینجور که مشخصه خلافکاره، درسته؟ نه خلافکاری بعد وقتی مادرش سوء استفاده کنه و مریض تو سوء استفاده کنه سند زبه ناخوش یعنی خلافکاره. حالا ما چه کنیم خانم وکیل یه کمکی به حال ما بکن از بین اهل اسلام رفت بالا زیش با اشراق ابراهیم دادگاه بیا وقتی بچه هم داره بچه کلاوردار دوست همه چی خوشم از خوشم جناب الله سبحانه خوشم از بچه‌ش بده ببین ما به اعتمادش شدیم دیدیم حسنمونه بالاخره خب نه آقای ما به اعتمادت نکنیم آقای محمدی علمی خانم مثلا سرحال خوش نبید یعنی عقلش از دست خوش نبید که اون موقعی که انتقال ببین بده. اصلا حالا یا مریض یا نه اون موقعی سرحال خوش بیم خب مرد اینو معذر خب انتقاد هم سنه به نام میزن بعد به ماشی خواست سنه برگردنه اومده با که با بچه‌ش هم بابا چطوری هم کنم و چطوری هم چطوری بود یاد پسرم تو من امیر هم به جد بودی زمان معذر من انگوش مزیان باز خب یه الان ببین یه نوع مدن نیست خانم چی چاچ بزن یه خط مقصد بعد این مدرکی که الان خود مثلا یکمی خوش به عنوان شاهد استفاده کنیم تا مدرک برگردنیم به اسم خوش. الان این ماشینی که مثلا دیدم یه چیز نه ماشین پسر خمه بخوام الان اینو از سه کلاوردار دزدیده یا هر کاری کرده نه، ما هم خوش سنن کار کرد. کلیدن از دستش گرفتم دور دنبالش آور می‌ذاریم به حیات اینو بابا سند مون بیا پس می‌ماشته بالا این زن باش همکاری کنه هر موقع چه دلوازی کنه الان کیه بیاد آخر الان به طور قانونی اموال شما به اسم پسره؟ بله تمامش هیچی نه هیچی در دست نیست حالا اومد رفتنه بازم با هم همکاری کنه چه آقا مال پدر ما نبردی در صورت که ما پدر اینو میشناسم زمان ها پدر امیر من شرکت کاری که تنقیب رو خواهد هر دوری چه خانم شما باید با مدرک صحبت کنید. الان قانون این حرف شما رو قبول ناره. باید یه جوری مدرک داشته بودی ثابت کنید که اموال مثلا مال شوهر شما بید. همون دوش من همین مدرکه نامه بله خودشون متوجه بودید چه بودید؟ بله خب حالا ما باید چه بکنم؟ با چه راهی چه داری باز کنید؟ چه داری سیمی باز کنید؟ حالا اینو شکایته مثلا باید با شاهد بیاریم دادگاه که چنین چیزی اتفاق افتاده. ببین شاهد من ندارم شاهد بخوش من هم حرف زدم که با شما خانم با شاهدی بودیم مثلا به عنوانی که اموال چه پس بدین مثلا اموال شوهرتون برگرده؟ امیر میخوانیم امیر نرین تابیایی باشه نه اصلا بگیرین امیر شاید مثلا بهترون بر حسب او مثلا یکی به شما سوء استفاده که سند انتقال داد خوش و برگردنش به اسم خودتون نه به اسم آقا چون به اسم شما بید بعد شما دارین سند انتقال بدین به اسم شوهرتون یعنی این خیلی چیز اتفاق افتاد امیر یا باید با هم این کنیم بوش باشه خب گروه شما الان یه کلاهبردار رو چجوری که باش مشورت کنید هر صورتی بود بسر من باش صحبت بکنم توی کل به شما استفاده بله همین رو بید خانم بچی الان مثلا همین بسش آورد و بحث و بزنونه تا حتی خوشم مثلا یه از نوماتی یه خوشم مثلا یه موقعی من اصلا خوش آگرده و بس هر روز نمیش یه مستثنی داریم بالا من بابا اصلا اصلا خوب کرده مثلا یه زنی بالا تا بس داریم بالا گناه داره تا بسه اون بالا سیچه این آورده پناه آورده ما سرپناهی نداشته ما هم جواب شدیم هر روز نه خانم بچه که خود دیرو بعد مثلا اون بنده خود همکاری کنم کمکش بکنم حتی مثلا دوشی خود یه آرد بسوسی بچه اینه با زوایدی نیاز به ماشین گرفتی نباید بریم فرنال به طور قانونی تمام اموال شما انتقال داره بله یعنی عملا شما دیگه هیچ کاری خیلی راحتی تر بود بده بله حتی اون مستاجر هم بود حالا ما چی کنیم حالا بچین اول خدا باز ما کنیم بعدش یکی دنا اوری بودی متوقعی بالا نشوندی ها بله باش این اپراتور شما که اون صحنه که مثلا این پسرشون بس استفاده کرد از این شانس برای ما ببین امپراتور هم دست میده مثلا امپراتور باید مثلا ما ببینیم اگر که خود خانم وکیلی امپراتور گردید با ما راز مینه شما باید صحبت کنید ببین اصلا از مدارک از اول داری آنه همون زمان که ما رفتیم همین خانم مردا
مثل دور محله داره اگر روشو کنه ولی همین خیلی یه زیاد طرفا کاری کنی آقا حسن زن بای اکرمی تا هرچی اکرم بگو الان ماشی امیر داری در اختیار اکرم زنده بخیر ایده بخیر خب آقا حسن خانم بله بفرمایید حالا باشید من دست این سری سری خانم بچی کم برداشتی بود یا بله. باش کاری هم کردی تا پا همه دادگاه پاسگاه باز شد آقای محمدی الان طبق این چیزی که شما گفتیم ما هیچ شکایتی کنم ولی خب میخوام این شکایت انجام بدم چون اموال شما خیلی ماشین گفتیم دو تا ساختمونه بعد زمینه باید حداقل یک 50 میلیون اولش فقط ثبت بوسی شکایت فقط شکایت کنیم انجام بدیم تا بخواد قاضی ما و بخواد بزرگ سراغ دادگاه یه سه تا کارها طول میشه و شما اگر آقای اپراتوری که آقای محمدی سر انتقال را به اسم خانمشون و زمان که خانمشون پسرشون بهشون که استفاده کردن اموالشون انتقال دادن به نام خودشون هم در اختیار ببینن که کارمون خیلی باش خانم بچی بهتر شده بعد اینو خواهر شد خب به هیچ ارگاه میره همون خود خواهر بچی او ارگاه عملی با ما هم کار تا حالا به این عنوان صحبت کنم بعد خبرش را رسیدیم خب پس من خبر کنیم و این یه اموال اکایی نداره این خانم اکایی نداره از این که مثلا ما رفتیم دفتر معذر رو سند انتقال نامه نامزده خواهد این اون نبینه خب باشه نه اگه داره در اختیار میبره چون اینطوری روند قانونی خیلی بهتر پیش بره باش تا ببینم چی حالا شما هم این 50 میلیون اگه زودتر به دست میبرسونید تا ما شنبه خانم باشید حقیقت سرد بکنم کسی از بالام نیستیم اگه یک مجموع حالا بکن هیچ دست تو بالام تنها کمکی که ترامت شما رو میشه دستمون خونه‌تون تا آخر دست بسونید بعد که تغییر نداری قطع نکنه که باید خانم بچی ببرد خانم این کار شما خیلی غیر قانونی اگه حکم شما رو بگیرم دست آخر محکوم بود و به زندان میره کاری نکنه قانونیه نه چه قانونی من چقدر قانونی انجام دادم من بعد کردم که سر خود انجام بدم من امیری بود زمان رفتی پدر مزبون زیر مالش کشیدی بالا خانم بچی چه حرفای از این مثلا داره بدون مدرکی خب اون مدرک داره بله من شبه سنسن شما دارین میگین اموال شوهر شما رو پس ها خانم بچی اینه دیگه اصلا مغز من خردنه از یه سال نزدیک یک ساله بچه من فروریدار رضا فروریدار بود یه لیلای داشتم لیلا نزدیم بدبخت بیچاره شدن چند آواره خیابونه شده لیلا ازدواج چرا خیلی اعصابم خودی اصلا زندگی سیم نمونده حالا حالا بازم ببین بازم آر میبود مثلا خجالتیشون با این سن سال برم دادگاه پاس آقا حسن رفتی الان به چی رو بردی سیچه الان به چی رو ببین وکیل آوردم چترابالی سندش انتقال دادم الان چه صابون من چرا با صابون بده آقا این اموال شما نه سیشون وکیلی بفرمایید. پول زلیخا آدم تکنم به امیر خواهد باید بوم زندان اگه بسم زندان تو تعمیر بفرمایید این ساختمان از ایدی دارم این زمین بغله این سند یه سند داشت سند هم رفتم انتقال دادم به نامی یک افتضاح بازی سند دومده با وسیلش اصلا نمیتونش ناپیداری شما از این ماشین به اسم خودتون حداقل کنید ماشین رو بفروشید سند ماشین هم زده به نام سند سند ماشین هم با شما تا شنبه ترین ما 50 میلیون حداقل جور کنیم حالا شما زیر مال ما استدام کنید برسون به مقابل برس من تا شنبه شما رو کردم باش بفرمایید آن در حال حاضر شما رو خواستم تو بارون نوارسی این خانم هم یک خانم عجوزه یه پدر مادری ما رو سوخت آقای یه عصب نمونده سیم
شما او مدارکی که گفتم انجام بدین تهیهشون کنین سیما و هر وقت او 50 تومنن آماده کردیم بیاین دفتر تا ما بریم سراغ مراحل قانونیش. خب باش ممنون. خواهش